ای بابا، این کدر شده، باید پولیش بشه. ازمیر مامان جان، شما ازمیر رو ندیدین؟ من رفته بودم تو اتاقش به صبحانه بدم، ولی خب اونجا نبودش. نه دخترم، من ندیدمش. فکر کنم با پدر جایی رفته. مامان جان چی کار میکنین؟ کمکتون کنم ها؟ دخترم، این سرویس رو در آوردم به زویا هدیه بدم، اما ببین فکر کنم کدر شده، باید پولیشش کنیم. نه؟ بله کدر شده، اما خب خیلی سنگینه. این سرویس رو میدیم به زویا؟ آره دخترم، این سرویس مادر بزرگ ازمیره. ایشون به من داد که بدم به زن ازمیر. اون خیلی ازمیر رو دوست داشت. چقدر شما اینو خوب نگهش داشتین. نمیدونم زویا قدرش رو بدونه یا نه. منظورت چیه؟ مادر جان، این روزا دخترای تحصیل کرده خیلی افاده دارن. اونا از هر چیزی که امروزی باشه میخوان. تازه زویا دکترم که هست. معلوم نیست این سرویس رو بندازه یا نه. من که میگم این سرویس رو نگه دارین. شما اینقدر دارین با ذوق این سرویس رو بهش میدین، بعد اگه اون نندازتش ناراحت میشین دیگه. تازه قراره تو این خونه عروسی بشه. اگه یادگار مادرتون این طرف و اون طرف باشه، خب پس من چی کار کنم؟ به زویا چی بدم؟ من همین سرویس رو برای زن ازمیر گذاشته بودم دخترم. خب شما این کارو بکنید که وقتی زویا بعد عروسی اومد تو این خونه یه سرویس جدید براش بگیرین، یا حتی این سرویس رو بهش بدین، اما حداقل جلوی چشم خودتونه دیگه. فعلا یه سرویس بدلی بدین به زویا. اینو ببینید خاله، سرویس طلا برای نغمه، برای نایلا هم گوشواره‌های طلا، این لباسا برای هر کدومشون. برای شاهنواز و برادر نعمت هم نفری یه دست لباس گذاشتم. 3000 روپیه هم تو پاکته. خاله اینا خوبه دیگه نه؟ همش عالیه، خیلی هم خوبه. اینو بگو که نغمه به دخترت چی داده؟ خاله هنوز که خبری نشده، شب میان. تو خیلی زحمت کشیدی، فقط دعا کن اونام هوای دخترتو داشته باشن. خاله چرا اینطوری میگین؟ همینطوری نمیگم که، یه چیزایی دیدم برای همین میگم. سرویس بدلی برای خرید عروسی؟ نه اینطوری نمیشه که. اگه کسی بفهمه آبروم میره، بین برادرها جنگ میشه دخترم. مادر جان چرا بدنامی بشه؟ شما به همه بگین که این سرویس طلاست. هی بابا، شما زنموی زویا هستین. آخه کی میاد بگه که اومدن سر خرید عروسی سرویس بدلی دادن به زویا ها؟ خب مادر جان، با اجازتون من دیگه برم. به حرفم حسابی فکر کنید. तू की जाने प्यार मेरा, मैं करा इंतजार तेरा, तू दिल तू या जा